با سلام مجدد و وقت بخیر خدمت دوستان گرامی، اساتید محترم، جناب آقای دکتر شیخزاده و سرکار خانم ابراهیمی. جلسه دوم کارگاه اصول کسب و کار هستیم. این کارگاه با حمایت مؤسسه عالی پژوهش تامین اجتماعی و همینطور ادارات کل امور اجتماعی فرهنگی امور بانوان و خانواده استانداری سیستان و بلوچستان برگزار میشه. بنده مریم فراهانی هستم. در جلسه دوم از این کارگاه در خدمت دوستان هستیم. در جلسه قبل به نکاتی پرداختیم که در واقع پایه کسب و کار بود. اگر کسی از دوستان نسبت به مباحث قبل و جلسه‌ای که ما داخل گروه تلگرام و همینطور ایتا فایلش رو به اشتراک گذاشتیم، اگر سوالی هست قبل از اینکه به ادامه مباحث بعدی بپردازیم سوالاتتون رو مطرح بفرمایید، اگر نه به ادامه مباحثمون میپردازیم. دوستانی که میفرمایید صدا ندارید مربوط به تنظیمات سیستم خودتون هستش، چون ما اینجا چند تا پشتیبان داریم که مشخص میکنن که تنظیمات صدا برقرار هست یا نه. صدا هست؟ شما صدا دارید؟ با گوشیتون هم وارد بشید. ایتا براتون میفرستم، همونو تو ایتای خودتون بفرستید. بدید براتون. خب منتظر هستم که دوستان اگر سوالی دارن مطرح بفرمایین، اگر نه که مباحث رو ادامه میدیم. یکی از مهمترین نکته هایی که در جلسه قبل بهش اشاره کردیم فرایند تجاری سازی محصولات یا خدماتی که میخوایم ارائه بدیم هستش. ما زمانی که میایم به تجاری سازی محصولی میپردازیم، خب در نگاه اول یه ایده‌ای در ذهنمون داریم که دوستانی که حالا در فرایند کسب و کاری قرار گرفتن قطعا این ایده رو دارن، اما ممکنه که فردی بخواد به تازگی کسب و کاری رو راه اندازی کنه، پس بنابراین بایستی یک ایده ای رو پیدا کنه که برای اینکه ما ایده مناسب برای کسب و کارمون رو پیدا کنیم که از درآمدزایی کافی برخوردار باشه، در جلسه قبل اشاره کردیم که از چه شیوه هایی میتونیم کمک بگیریم که بتونیم بهترین ایده رو انتخاب کنیم. با توجه به اینکه زمان کمه من دیگه بیشتر در رابطه با ایده صحبت نمی کنم، میتونید مباحث جلسه قبل رو بهش بپردازید. مورد بعدی بعد از اینکه ما ایده رو مشخص کردیم صحبت کردیم که تحقیقات در بازار هستش. هر کسب و کاری که داشته باشیم برای اینکه مطمئن بشیم که آیا این ایده کاربری هست یا نه، اینکه آیا اگر این محصول رو تولید کنم من مشتری دارم که این محصول رو از من بخره یا نه، بایستی بیام تحقیقات بازار انجام بدم و اگه محصول مشابهی عین محصولی که من میخوام تولید کنم در بازار وجود داشته باشه، قطعا بایستی یک سری نوآوری ها، یک سری آپشن های بهتری نسبت به اون محصول رقبا داشته باشه که مشتریان، مصرف کنندگان به سمت محصول ما بیان. که این تحقیقات بازار باز خیلی بحث مفصل تریه، اینکه مشتری که میخواد محصول من رو بخره چه ویژگی داره، نیاز و خواسته مشتری چی هستش و سایر موارد دیگه‌ای که باز مرتبط با تحقیقات بازاره که در ادامه مباحثمون باز به طور مفصل‌تر بهش میپردازیم. ساخت نمونه اولیه، یک نمونه آزمایشی یا چند نمونه آزمایشی و در اختیار برخی از خبرگان صاحبان کسب و کار که دارای تجربه کافی هستن قرار میدیم و نظرسنجی میکنیم.
بعد از اینکه این نمونه اولیه تایید شد به ثبت اختراع می‌پردازیم. دوستانی که در این کلاس شرکت کردید خب بیشتر در زمینه صنایع دستی فعالیت دارید یا صاحب کسب و کارهایی هستید که به نوعی با صنایع دستی و کسب و کارهای خانگی مرتبط هستش. به طور مثال زمانی که ما بخوایم برای کسب و کارهای مربوط به صنایع دستی ثبت اختراع انجام بدیم، همون طرحی که برای اون صنایع دستی در نظر میگیریم به عنوان ثبت اولیه اون اختراع یا اون ایده محسوب میشه. سپس امکان سنجی فنی میکنیم اینکه آیا ما تیم کافی برای تولید این محصول رو داریم، آیا ابزارالات کافی، مواد کافی رو داریم. سپس ارزیابی هزینه میکنیم، نیروی انسانی که میخوایم جذب کنیم، مواد اولیه‌ای که میخوایم خریداری کنیم و سایر هزینه هایی که برای کسب و کارمون میتونه در بر داشته باشه. به همین ترتیب تامین مالی و سپس با این فرایند قبل که ما طی کنیم و به نتیجه مطلوبی برسیم میایم میپردازیم به ساخت نمونه اصلی و در بازار هدفمون تست میکنیم. سپس تولید محصول میپردازیم و نهایی کردن محصول، معرفی این محصول به بازار که برای معرفی محصول به بازار باز تبلیغات لازمه، اینکه ما از کسب و کارهایی که مرتبط با حوزه کاری خودمون هستن کمک بگیریم و در نهایت زمانی که محصول ما به قدر کافی به بازار و اون مشتریان هدفمون معرفی شد نیازمند اینه که به تولید انبوه بپردازیم. این نکته رو بگم خدمت دوستان، ما نمیتونیم بیایم بدون اینکه بازار رو شناسایی کنیم و مشتریان رو تا حدودی جذب کنیم به تولید انبوه بپردازیم و همینطور برعکسش نمیتونیم بیایم تبلیغات گسترده‌ای داشته باشیم و همینطور فعالیت‌های بازاریابی دیگه‌ای داشته باشیم که تقاضا برای محصولمون زیاد باشه در صورتی که تولید کافی نداریم. همه اینها میتونه بازخورد منفی برای کسب و کارمون داشته باشه و پس از اون فروش آیا در بازار داخلی میخواد انجام بشه یا در بازارهای خارجی. سپس خدمات پس از فروشی که میتونیم داشته باشیم، یکی از آیتم های بسیار مهم که میتونه توی وفاداری مشتریان و رضایت مشتریان تاثیرگذار باشه اینه که ما خدمات پس از فروش خوبی داشته باشیم و در نهایت اگر محصول ما ویژگی کافی رو داشته باشه برای بین المللی بودن و صادرات، ما میتونیم اون محصول رو صادر کنیم. خانم هوشمند نژاد میفرمایید که صدا ندارید، مربوط به تنظیمات سیستمتون هستش. زحمت بکشید یک بار خارج بشید، مجدد وارد بشید، تنظیمات میکروفونتون رو فعال کنید. به این مبحث پرداختیم چون یکی از مباحث مهم بود که فرآیند تجاری سازی رو بایستی یاد بگیریم. جلسه گذشته تا این بخش ما به توضیحات مربوط به اصول کسب و کار پرداختیم. دوستان عزیزی که میفرمایید صدا ندارید، ببینید مربوط به تنظیمات سیستم هستش. از سایر دوستانی که در کلاس حضور دارن میخوام که بازخورد نشون بدن که آیا صدا به طور واضح برای شما وجود داره یا نه. ممنون میشم. خب ببینید نظرات دوستان رو دارید میبینید، صدا برای سایر دوستان واضحه، پس از تنظیمات سیستم خود شما هستش.
شاخص‌های بخش‌بندی مشتریان. زمانی که ما با مباحث قبلی آشنا شدیم، حالا ایده کسب و کارمون رو داریم، تحقیقات بازار رو داریم، میخوایم بیایم بازار هدفمون رو مشخص کنیم. لازمه که بخش‌بندی مشتریان رو متناسب با اون محصولی که میخوایم ارائه بدیم، خدماتی که میخوایم ارائه بدیم، بیایم بخش‌بندی کنیم. متناسب با سطح تحصیلات مشتریان ما میتونه محصولی که ارائه بشه متفاوت باشه. به طور مثال اگر ما محصولی رو تولید میکنیم که با مشتریانی با انواع سطح تحصیلات روبرو هستیم، میتونیم بیایم اون محصولی رو که تولید میکنیم به شیوه های مختلفی تولید کنیم. به طور مثال محصول لوکس تهیه کنیم، محصولی با ویژگی های عادی و همینطور باز ویژگی های پایین تر. وقتی که شما محصولتون رو در طبقه بندی های مختلفی تولید میکنید و به مشتری ارائه میدید، در واقع این باعث میشه که قیمت گذاری متفاوتی داشته باشید. از طرفی همین قیمت گذاری و ارائه محصول متفاوت باعث میشه که رضایت مشتریان سطح تحصیلات بالاتر یا حالا سطح تحصیلاتی که متوسط هستن یا دارای درآمد مالی پایینتر هستن جلب کنید. چرا؟ چون که گاهی ممکنه که یک فردی که دارای سطح اجتماعی بالاتری هست و درآمد بالاتری داره حاضره که بیاد محصولی رو خریداری کنه که دارای بسته‌بندی شکیل‌تری باشه، پس حاضره که قیمت بالاتری هم پرداخت کنه. اما گاهی ممکنه ما مشتریانی داریم که خود اون محصول براشون مهم هستش و بسته‌بندی محصول براشون اهمیتی نداره، پس بنابراین میایم محصول رو با بسته‌بندی ضعیف‌تر که قیمت رو پایین میاره تولید میکنیم. همینطور موقعیت جغرافیایی، فرهنگ، نوع محصولی که تولید میکنیم، رنگبندی که برای تولید محصولمون ایجاد میکنیم متناسب با هر فرهنگ و جغرافیایی میتونه تغییر کنه. برخی از فرهنگ ها و موقعیت های جغرافیایی سبک حالا اون سلیقه‌ای که برای انتخاب رنگ ها توی محصولات دارن میتونه از شهری به شهر دیگه متفاوت باشه. پس بنابراین باز از این گزینه ما میتونیم برای تولید محصولمون اگر بازار هدف خاصی داریم کمک بگیریم. خانم هوشمند نژاد، عذرخواهی میکنم، حالا مشخص نیست مشکل از کجاست. این فایل جلسه دوم ضبط میشه و در اختیار شما و سایر دوستان قرار میگیره، اما خب اگر سعی کنید حضور داشته باشید سوالاتی که مطرح میشه بهتره. باز ممکنه که براتون سوال پیش بیاد که ما چطور بیایم بخشبندی مشتریان رو انجام بدیم. بخشبندی مشتریان یکی از مباحث فوق‌العاده مهمیه برای اینکه ما بدونیم که مشتریان ما چه کسانی هستن، چه ویژگی هایی دارن، در چه دست مشتریان با چه ویژگی هایی قرار میگیرن. به دلیل اینکه ما میخوایم بیایم برای محصولمون ارزش گذاری ایجاد کنیم، پس بنابراین بایستی در این بخش به طور کامل بیایم شفاف سازی کنیم، بیایم بگیم که محصول ما چه ارزشی برای مشتریان هدفمون داره و بهترین روشی که ما میتونیم برای ارائه محصولمون به مشتریان هدفمون انتخاب کنیم چی هستش. و در نهایت ما با بخش بندی مشتریان میتونیم به رضایت مشتریان و در همینطور فروش بیشتر محصولمون دست پیدا کنیم. پس بنابراین میایم تحقیقات بازار انجام میدیم. همین بخش بندی مشتریان خودش نیازمند اینه که ما بیایم
تحقیقات بازار انجام بدیم. یعنی اینکه بیایم بازار هدفمون رو شناسایی کنیم، فروش رقبا رو تحقیق کنیم، پژوهش کنیم، اینکه ما محصولی که داریم ارائه میدیم، رقبایی هم که دارن همین مشابه محصول ما رو ارائه میدن، بیشتر بازار هدفشون کجاست، بیشتر مصرف کنندگانشون کجاست. یکی از موارد مهمی که توی تحقیقات بازار میتونه نقش داشته باشه، دوستان قبل از اینکه بخواید کسب و کاری رو شروع کنید، سعی کنید تجربه فعالیت توی کسب و کارهای مرتبط رو داشته باشید. چرا؟ به دلیل اینکه اون تجربه هایی که کسب میکنید باعث میشه که شما به خیلی از اطلاعات مفید در راستای اون کسب و کار دست پیدا کنید. مثلا چی؟ گاهی ممکنه که افراد جبهه بگیرن از اینکه بخوان توی یک کسب و کاری فعالیت کنن و به طور آزمایشی فعالیت کنن و به جای هزینه حالا اون حقوقی که میخوان بگیرن، تجربه هایی رو کسب کنن و خیلی از موارد رو یاد بگیرن. حتی اگر ما حقوقی رو دریافت نکنیم، ولی چون تجربه هایی رو به دست میاریم، خیلی میتونه به ما کمک کنه. به خصوص زمانی که ما میخوایم یک کسب و کار نوپایی رو راه اندازی کنیم، خیلی مهمه که توی کسب و کارهای مرتبط بیایم یه مدتی رو فعالیت کنیم به صورت آزمایشی. وقتی که شما به صورت آزمایشی فعالیت میکنید، فوت و فنهای اون کسب و کار دستتون میاد. رفتار مصرف کنندگان رو میتونید شناسایی کنید، گرایشی که مصرف کنندگان نسبت به محصول دارن، قدرت خرید مصرف کنندگان، اینکه تامین کنندگان چه کسانی هستن، رقبا برای ارائه محصولشون چه بازارهای هدفی تمرکز میکنن، تغییر گرایش در مشتریان رو میتونید مشاهده کنید، اینکه مشتریان با گروه سنی متفاوت چه نوع سلایقی دارن، چه نوآوری هایی رو ترجیح میدن، بازخورد منفی مشتریان چیه و از همین بازخوردهای منفی مشتریان شما میتونید برای توسعه کسب و کارتون کمک بگیرید. و در نهایت میتونید از مشتریان بخواید که در ایده پردازی به شما کمک کنن، نظراتشون رو نسبت به کسب و کار شما مطرح کنن. در بین پژوهش‌هایی که در زمینه کسب و کارهای مربوط به صنایع دستی انجام شده، این الگو مربوط به الزامات به کارگیری تولید اجتماعی در محصولات مربوط به صنایع دستی هستش. زمانی که ما میخواییم به تولید صنایع دستی و کسب و کارهای مرتبط با صنایع دستی بپردازیم، خیلی مهمه که بیایم این آیتم ها رو در نظر بگیریم. اینکه آیا ما از زیرساخت های کافی برخوردار هستیم؟ شبکه های تولیدی که میخواییم ایجاد کنیم مرتبط با کسب و کارمون کدوم شبکه ها هستن؟ آموزش کافی در راستای اون کسب و کار دیده شده یا نه؟ پژوهش هایی که انجام شده، نتایج این پژوهش ها چی بوده؟ ساختار تولید به چه صورت هستش؟ و همینطور روابط با مصرف کنندگان و نیازها و خواسته های مصرف کنندگان. من این مباحث رو خیلی سریعتر رد میشم که بیشتر به مباحث عملی تر برسیم که برای دوستان کاربردی تر باشه. و مورد دیگه این که در کسب و کارهای مربوط به صنایع دستی وجود داره، چالش‌های حقوقی و قانونی، فرهنگی اجتماعی، منابع انسانی و حاکمیتی. چالش‌های حقوقی و قانونی به طور مثال مالکیت معنوی، همون موردی که در فرایند تجاری سازی صحبت کردیم، اینکه زمانی که ما می‌خوایم یک طرح صنایع دستی رو ثبت کنیم، نیازمند این هستش که ما به ثبت اختراعمون بپردازیم.
و همینطور چالش های فرهنگ اجتماعی. ما بایستی توان خرید مشتریانمون رو در نظر بگیریم. اگر بازار هدف ما گسترده هستش، خب پس قدرت خرید مشتریانمون هم میتونه متفاوت باشه. اما اگر شما کسب و کاری هستید که فقط در شهر خودتون دارید فعالیت میکنید، مسلماً خب رقبا زیاد هستن، بایستی قیمت محصولاتتون رو تا حد امکان پایین بیارید و همینطور کیفیت محصولتون رو بالا ببرید. از طرفی زمانی که بازار هدف شما بزرگتر میشه، شما میتونید بیایید این محصول رو با بسته‌بندی های متفاوت، نوآوری های متفاوت و نوآوری هایی که در تولید محصولتون دارید برندسازی کنید. چالش های مربوط به منابع انسانی. هر کسب و کاری که موفقه از منابع انسانی خوبی برخوردار هستش. زمانی که ما میخوایم منابع انسانی رو جذب کنیم، در هر کسب و کاری کار تیمی اگر موفق باشه میتونه به رشد اون کسب و کار کمک کنه. از طرفی تخصص منابع انسانی، شما گاهی ممکنه نیروی انسانی رو جذب کنید که در راستای اون کسب و کاری که دارید فعالیت میکنید مهارت کافی نداشته باشه و زمان بسیار زیادی رو میبره تا بخواید شما بیایید فرایند کار رو به این نیروی انسانی آموزش بدید. پس بنابراین جذب نیروی انسانی متخصص برای شما بهره‌وری بالاتری میتونه داشته باشه. مورد دیگه این که ما میتونیم از نظرات مشتریان در وبسایت های فروش، همینطور کسب و کارهای آنلاینی که مربوط به صنایع دستی وجود داره، برای در واقع خلق ایده و همینطور انگیزه هایی که مشتریان برای خرید محصولات صنایع دستی دارن، برای توسعه کسب و کارمون کمک بگیریم. این که ببینیم که کسب و کارهایی که مربوط به حوزه صنایع دستی هستن، کسب و کارهای خانگی که در شبکه‌های اجتماعی فعالیت دارن، مشتریان اومدن چه نظراتی رو مطرح کردن، چه نظرات مثبت، چه نظرات منفی. ما از هر دو این نظرات میتونیم بیایم الگو بگیریم، از نظرات مثبت برای نقاط قوت کارمون و از نظرات منفی هم باز برای شناسایی تهدیدها و همینطور استفاده کردن فرصت‌هایی که میتونه باعث جذب مشتریان نسبت به بازار رقبا باشه و همینطور به روزرسانی محصولمون، نیاز مشتریان، صدای مشتریان نسبت به محصولات مرتبط با محصولات خانگی، صنایع دستی. در گذشته شنیدن صدای مشتریان خب خیلی سخت بود، به دلیل اینکه ما بایستی در اون کسب و کارها قرار می گرفتیم و مشاهده می کردیم رفتار مصرف کنندگان رو. اما امروزه با وجود بسترهای آنلاین، شبکه‌های اجتماعی، ما به راحتی میتونیم صدای مشتریان رو بشنویم. شما انواع کسب و کارهایی که در زمینه صنایع دستی وجود داره و حالا یا فروش محصولات خانگی یا باز محصولات دیگه مرتبط با اون محصولی که شما تولید میکنید، بیایید نظرات مشتریان رو دقت کنید. کلاً یکی از مواردی که میتونه باعث خلق ایده بشه و در ذهن شما نوآوری ایجاد کنه و بتونه کسب و کار شما رو توسعه بده و بهبود بده، اینه که بیایید شما از نظریات مشتریان برای کسب و کارهای مشابه خودتون کمک بگیرید و همینطور ببینید کسب و کارهای موفق چه راهی رو رفتن. یکی از مواردی که وجود داره اینه که ما بیاییم از تجربیات کارآفرینان موفق کمک بگیریم، پای صحبت‌های کارآفرینان موفق بشینیم، اینکه چه سختی‌ها رو در اون کسب و کار گذروندن، طی کردن و از چه فرصت‌هایی استفاده کردن، با تهدیدها چطور کنار اومدن.
در جلسه قبل ما اومدیم چرخه تجاری سازی رو برای دوستان توضیح دادیم دیگه. گفتیم که در چرخه تجاری سازی یک محصول ما یه دوره رو داریم به عنوان مرگ کسب و کار که دوران رکود اون کسب و کاره. به طور مثال زمانی که کرونا اومد کسب و کارهای مرتبط با گردشگری دوستان خاطرشون هست دیگه، کلاً از فعالیت موندن و خیلی از کسب و کارهای نوپا دچار ورشکستگی شدن و نتونستن دیگه به فعالیتشون ادامه بدن. اما در این میان کسب و کارهایی که در واقع دارای سابقه کاری بالاتری بودن، تجربه کاری بالاتری رو داشتن، اومدن در واقع مدیریت بحران کردن، تاباوری کافی رو داشتن، از راه‌های میانبر، واسطه‌ای، تنوع خدمات و یک سری خدمات جایگزین برای بقای کسب و کارشون استفاده کردن. و اگر شما بتونید در زمانهایی که رکود کسب و کار هستش بتونید تاباوری کافی رو کسب کنید، داشته باشید، میتونید به اون رشد و رونق کسب و کارتون دست پیدا کنید. مورد دیگه ای که ما برای نوآوری در محصولاتی که ارائه میدیم بایستی در نظر بگیریم. خب در صنایع دستی بازار بزرگی وجود داره، تولید کنندگان متعددی در هر شهری، صنایع دستی هر شهری داریم میبینیم که تولید کنندگان متعددی هستند. اما در بین این تولید کنندگان کارآفرینانی موفق هستند که بتونن نوآوری رو در محصولاتشون ارائه بدن. محصول صنایع دستی یه محصولی هستش که اگر مشتری نسبت به اون محصول علاقه‌مندی نشون بده، حاضر هر قیمتی که اون محصول داشته باشه بپردازه. پس بنابراین نوآوری میتونه در توسعه کسب و کارمون نقش موثری داشته باشه. برای اینکه ما بتونیم نوآوری در محصولاتمون ایجاد کنیم نیازمند اینه که مهارت کافی توی اون کسب و کارمون داشته باشیم. دوستانی که دارای کسب و کاری هستن که چندین سال سابقه کاری دارید، مسلماً کاری که الان ارائه میدید با کاری که چند سال قبل یا شروع کارتون ارائه میدید خیلی میتونه متفاوت باشه از نظر کیفیت. چرا؟ به دلیل اینکه تجربه‌ای که کسب کردید نسبت به اون شروع کارتون خیلی تغییر کرده. همین باعث شده کیفیت محصول شما بره بالا. پس بنابراین قطعاً شما قیمتی هم که برای محصولتون در نظر گرفتید نسبت به اون قیمتی که در شروع کسب و کارتون داشتید خیلی میتونه متفاوت باشه. و زمانی که شما به این مرحله برسید که کار شما از کیفیت کافی برخوردار باشه و بتونید اون رو با قیمت قابل قبول و رضایت بخشی به فروش برسونید، به برندسازی محصولتون نزدیک شدید. در کنار مهارت تجربی نیازمند اینه که دانش کافی داشته باشیم. دوستان ببینید، ما نظرسنجی که انجام دادیم از شرکت کنندگانی که داریم، تک تک دوستان هستن که حالا با تحصیلات متعدد، با کسب و کارهای متعدد در کلاس ما شرکت کردن. اما من دوستانی رو دیدم که خیلی موفق بودن با تحصیلات دیپلم و میخوام بگم که خب این مهارت تجربیه گاهی اوقات خیلی بیشتر میتونه از دانش یا فردی که دارای تحصیلات بالاتری هستش کمک کننده باشه. اما توصیه میشه در کنار مهارت تجربی دانش مرتبط با اون حوزه کسب و کارتون رو هم فرا بگیرید. چرا؟ به طور مثال الان زمانی هستش که ما بایستی حتما در شبکه‌های اجتماعی برای توسعه کسب و کارمون فعالیت داشته باشیم.
پس یکی از دانش‌هایی که نیازمنده برای توسعه کسب و کارمون فرا بگیریم اینه که دانش مربوط به کسب و کار آنلاین، تجارت الکترونیک، اینکه چطور فروش آنلاینمون رو افزایش بدیم، چه مواردی باعث کاهش فروش آنلاینمون میشه، این موارد رو بایستی مشخص کنیم. و همینطور میزان خلاقیت محصولی که ارائه میدیم. رقبا در بازار هستن، پس بنابراین نیازمند اینه که ما اگر میخوایم از رقبا پیشی بگیریم و محصولمون نسبت به رقبا قابل قبول تر باشه، بایستی محصول ما خلاقیتی نسبت به محصول رقبا داشته باشه. سابقه فعالیت که با مهارت تجربی همسو هستند. انگیزه مشارکت، اینکه نیروی انسانی که جذب می‌کنی از انگیزه کافی برخوردار باشند که باز این انگیزه مشارکت منابع انسانی، کارکنانی که داریم، تیمی که داریم، برمیگرده به اینکه چقدر تعامل بین اون تیم کاری پررنگ هستش و چقدر رضایت بین افراد وجود داره. و به طور کلی مصرف کنندگان نوآوری رو ترجیح میدن که ویژگی سنتی اون محصولات رو تغییر نده. وقتی که ما صحبت از صنایع دستی میکنیم یعنی اینکه هویت و فرهنگ یک منطقه رو داره نشون میده. پس بنابراین وقتی صحبت از نوآوری میشه به این معنی نیستش که ما بیایم اصالت و هویت اون محصول صنایع دستی رو تغییر بدیم. دوستان تا اینجا سوالی دارید؟ دوستان عزیز تا اینجا سوالی دارید؟ متشکرم. با توجه به این توضیحاتی که مطرح شد، پیشنهاداتی که ما برای توسعه محصول و بازارمون داریم اینه که از مشتریان بیایم کمک بگیریم برای ارائه ایده محصولمون. در هر رده‌ای از کسب و کارتون که هستید میتونید نظر مشتریان رو بپرسید، چه نظر مثبت چه نظر منفی، و از این نظرات برای توسعه محصولمون کمک بگیریم و برنامه‌ریزی کنیم از این نظرات برای نوآوری محصولمون و یا بروز کردن ظاهر محصولمون مطابق با ایده های دریافتی از مشتریان. الان یک سری از کسب و کارها رو اگر دقت کرده باشید، زمانی که محصولشون رو میفروشن، بعد از فروش محصول میان با مشتری تماس میگیرن و نظرسنجی میکنن در مورد اون محصولی که به فروش رسیده. مشتری محصول رو خریداری کرده، استفاده کرده و حالا پشتیبانی اون برند با مشتری تماس میگیره، نظرسنجی میکنه که انتقادات شما، پیشنهادات شما در راستای این محصولی که استفاده کردید چه مواردی هستش. تمام این نظرسنجی ها مربوط به حوزه تحقیقات بازار هستش و کسب و کارهایی که تونستن موفق عمل کنن به تحقیقات بازارشون اهمیت دادن و از طرفی مشتری زمانی که ببینید که شما پیگیر خرید مشتری هستید، به نوعی رضایت مشتری ایجاد میشه
و این در ذهن مشتری خطور میکنه که شما برای خرید مشتری ارزش قائل بودید، که حاضر هستید صدای مشتریان رو بشنوید. حالا شما کسب و کارهای نوپا هستید، شاید این موارد رو خیلی کمرنگ بدونید، اما اگر ما قراره یک کسب و کاری داشته باشیم که دوام کافی داشته باشه، رضایت مشتری خیلی مهمه. دوستان فکر میکنم جلسه قبل اشاره کردم، در گذشته شاید الان هم وجود داشته باشه، یک سری از فروشگاه ها وقتی که وارد میشی نوشته شده جنس فروخته شده پس گرفته نمیشود. امروزه با فضای رقابتی شدید در بازار دیگه این رفتارها پاسخ نمیده و مشتری مداری حرف اول رو میزنه. حتی اگر مشتری رضایت کافی نداشته باشه، شما بایستی محصول رو پس بگیرید. ما ارائه دهنده خدمات آموزشی هستیم، حتی برای خدمات آموزشی این مورد رو در نظر میگیریم که تا 2 هفته پشتیبانی داریم، دانشجویان میتونن سوالاتشون رو مطرح کنن، اگر که از کلاس رضایت کافی نداشتن میتونن مبلغ رو پس بگیرن. همه اینها به دلیل مشتری مداری و خدمات پس از فروش هستش. باز یه حوزه دیگه از حوزه های آموزش، فرادرس که به احتمال زیاد خیلی از دوستان میشناسید، اگر که به سایتشون مراجعه کنید میبینید که نوشته شده در صورت عدم رضایت مشتریان مبلغ خریداری شده پس گرفته می شود. خب هنوز این فرهنگ سازی ایجاد نشده که برای خرید و فروش پوشاک پس گرفته بشه، به دلیل اینکه خب برخی از افراد هستن ممکنه پوشاک رو ببرن استفاده کنن و از نظر بهداشتی ما خب درست نمیدونیم دیگه. اما چرم مشهد محصول رو تا 7 روز شما میتونید تعویض کنید. شما میتونید این رو در نظر بگیرید، محصولات مربوط به حوزه پوشاک تعویض خواهد شد، اما در صورتی که تمام آیتم های مربوط به محصول نو رو در بر داشته باشه. نه اینکه ما مشتریمون بیاد محصول رو مارکش رو از بین برده باشه، اون ظاهر محصول، ظاهر نوعی که داشته از بین رفته باشه. دوستان صدای من برمیگرده؟ نت من قطع شد. کلا قطع شد.